سلام. سلام زینب خانم. چه خبر چیکاری؟ خوبی؟ ممنون. سلامت. سلامتی شوش. امیر کورونه؟ خراب بودم اصلا. بیستا پس ناملی سوسن. اول شکینا دوباره بخوری. امیر کورونه؟ نه. هر روزی میبود انا مرا کلو. تخم دونی بود چیز زایرویی. نه نه تازه ما. نه ایتانوش ایراد. خوش خبرت کی بی؟ هر بهی بخونه زایاری چیزی کلونو. ما برو تو بازیش. چند خانمی چند روز و من هم زیاد نگفت ولی دیروز خواست منه برسونه ما بین را تشی گفتی باش صحبت که باش صحبت چردم اینقدر امیر از دست من ناراحت و بیچی حرف زیرو چه مگو داشت گفتی چه؟ اصلا چنان نمیتی که اصلا همچون صحبتی منی خام کنی اشگران امیر یه سنش از سن تو بزرگتر نیمو با هم زنده کنی اما تینه برش گفتم اما چنان نامه گه نامه عاشق شو این خامش حتی گه اجر باشه چند ازدواج نکنم هیچ زمان با هیچ کسی ازدواج نکنم یعنی هیچ روی نمید حالا واقعا امیر خنیدنه خود لطه اینی امیره بینی امیر اصلا تا حالا با اینی سلش نشدمه چشم برادری میدیدیم حالا فعلا این اتفاق واسه حیثه کنی فکر شما نی بودی یعنی حتی چیزی بودن داره شاید امیر دیره چه قانونی بود میشه میگم یه جایی کار با بوست اختلاف سنی چیزای مشکل خیلی زیادی کنه باید جوری بود که هم باشه رو بزنی همو اگر مادر بزرگ بود استقبالی کنه داشت بخوام مخالفت کنه استقبالی کنه یه هم هستو چه امیر زبون بچه اخواه خوش به زنونه تیال اما تیگوی اینجال و سن ما گذاشته واقعا هم بی چیتنه با بیرم انا عطی خود عاقلانه تعرفی چی کنی امیر چه زبون تره شاید باید مشاوره حرف بزنم بیا با حلی بهتری من جلوی ما چون ندلش بش که نبخواد زیر برای من میتونم فرزاد دیرو با امیرم اینه دونه هر بخواد برای حتما فرزاد ایره نیم اصلا فرزاد بمیره اصلا میتونه حد کنم حالا با مشاوره صحبت کن انشاءالله همه چی درستی
گوشه زنجی خره زن خربزانش چش کنی؟ نه چش بود دست بلند چی؟ نشت دختر گل هم یلدایی؟ یاد چش بود دست بلند الو الو سلام دخترم خوبی؟ درست نیستم تو خبالا میکشی اصلا یعنی چی؟ یلدا یادم زهر مار یعنی چته؟ یعنی تو من از تو از دست بگیری من از من بکنی به دست و تو خود رو با امی ارتباط کنی تو کار مادر منی با خبالت بچشی مطلبه هونه چرد مدر یادای مطلبه هونه چرد مدر الان باید حالتون شرچه میشه دستم بردی داماد ما قد شدی من موندم تا باشه خرزی هونه ای هیچ چندی کن بازم بردار کنه تو یک عمر با پول پدر ما خرجت زی زندگی خود خواهد شدید بریده ها که با چرامت از کلیک ها و ایده و درد باید به شما که شکست بود مکن اسم با چرا کنم ببینید سلام کن اگر ما با پیل باید زنده چردم خم تلاش چردم الکی پیل خود دست نامه الان شجت می چردم تیته بسر خودش نیتری الان تی کاری کنی مدر پیلی آوردم خرج هم خوب مونم بچم چی چردم کلن کار چردم دست مزم یه چی اونم به خاطر چرا من پیلی خرج چردم یا پیلی فدا چردم والا بچم همش بیش خواستم انتقام بگیرم نه چرا من و چرا من بی سوء تفاهم بی این انتقام گرفتن بهانه خود در جریان نیستی این حرفی زدی خود اونهی جریان کامل شرکتی آن کاملا رویه و واقعا که بشی چون یه موضوع واقعی واقعا دوست داشتم واقعا خیلی اتخاب ولی الان چه فهمیدم واقعا آدمیه زن هیچ وقت مادر صدا میکنم متاسفم یعنی یلدا یه لحظه سلام کن یلدا مکروت نچرده مدر تو خود ولی سر نفتی تو خود ولی سر باید دست اسلام خود نامی خود نامی درست من اونو ولی خود نامی خود نفسی مکروت نبدبخت چون شرچت به او همه اینجا تلاش شام از این چند سال کن به تنهایی ترخوندمش رسام بالا دومین باید همه آرام نامرد نشستم و رسام شرچت نزاد دام پر نشدم دوباره بردار تنه باید حالم هیچی نگفتم گفتم اتیمی ارس پدرید بی هیچی نگفتم و این از رای دامشینا رفتم بازم چلی کنیم سکن یلدا متاسفم سیمو چون مال آستینو بی دهنهای سیما رنگی نار دهنهای تو اصلا رنگی ندارد یعنی واقعا حرف اول آخر دینه؟ بله حرف اول آخر دهن یعنی تو فکر کنیم واقعا به خاطر یه باز مخالفت شد با میروسی نکردی چه خواهم باشه روسی کنم؟ اگر جایده نمی وقت باید خواب توی که نیتن مای دونشون نشدید بیتا هدا هم باز نگیر کنه اونه بیرونش نشم؟ سی چه فرزاده به تو خود دونی مثل قد فرزاده خواهم اونه بدبخت برای کورو تو به اونت انتقام میگفت که خواه انتقام میگم بیته با رفت باش روان این رو دیب هزد همین الان شم به اونت فرزاد چملی خونه ها که باش ارتباط کنی اصلا بادن این هر بینا دست خدا سلام کن یلدا یه لحظه گوشم کن چه جلحانه رانه بو خود دیدی خارج از ویدیو و امیشو گفتم شاید رای نوشته باشم فوری دست خودکشی خواست بزنه الان مسکرم بخوام این طرف بگم نه امیه بلاسه خوش بیاری من ازدار بجنجم این طرف یه دافشی کنم از عمدی کار چردمه سرکوه می دیگه پیله چرامت بود خرد چرامت چرده واقعا متاسفم حالا طوری؟ تاتم از بیام دختر گلام تو زهر ما بله واقعا اول پرسیانه چه واقعا این همه سال زحمت چشیری بعد از چند مدت زنگ زی ارزه اینی نداشت اول پرسیم اصلا ببین حالت چطوری کوره نیتی کنی
مال آستین خواب پرید مال تو تامه يوم ارسل بدهيش دخلت عشان شغل خالتنا الان ادعای کنه دیگه تو دونی بکلی خواستم بکلی خواستم پولی لیسان هر بلای سر شما نتیجه کار خوش بید. الله وچ درگیر مکنه راه نبود انشالله مسی درست بید. هم انتظار هم تشون بعد خود نوشنا بود که در خود کنه که تو رفتار کنی که واقعا انتظار داشتم. بگو چه کنم بیره هنوز که مده فرزاد بچه‌ای که نادار امیر هم برد دوباره معتاد چی کنه؟ سلام چه کنم علام زیاد خالد نیکن و نظر خطیم باید آدم بزرگتر یا هم مشاوره در میومنه انشالله متی درست چقدر بارون میزنه زار چسی که دیگه جو بکنم نارو دست حساب نکنه جو بکنم دست بود زی حال من خراب شد انو شرقی کولی سلام سلام علیکم انو دوباره بیرون چه؟ دوباره بیرون ای گم مثلا یه چیز هست چه فکر نزنی چی ساختاری چی نیام تا رفت دوباره بیرون اسلام هم این الان بره در شاید که تو زنگ زنی یا در دست دستش رو چند درست کنی حق انه رو دستش اسم میراز بالای چشی خبره شیگیری سه بالاش شو بگید سنه بالای چشی سه بالاش شو من همه سنه قشنگ دونم همه سنه قشنگ دونم سه دونی یادداشت دونسته بو زنده و تو ربطی نیار تو چی میگو یادداشت حق برام چه برام چه سال من تونس یادداشت باسه بعد داخل چی ما سنده خبره استواز چه با این سندت یه خبره با امیر ازدواج کنی دقیقا علامه در واقع
بگم سنی ازت گذشته چی داری؟ الان خود دوست تا بچه داری بچه کو بچه نزنشی کن اصلی رو خواستی با ما اولا مثلا ربطی نار فرس آدم رو برسن اولا ربطی نار جو میخوام ارسال کنم ولی هیچ ربطی ناری تو نمی‌بینی چیکار نمی‌کنی اسلام تا حق نداری برو تراب تا حق نداری صحبت مکرم انا فاتت رابطی مجی انت ربطی نداری برو تراب اصلا چیزی میخوام ارسال کنم دوست دارم نمیخوام چه خواهم تا اساسات یه چی نشنام دو تا سلام شکایت کنم و شکایت کنی هیچی به دسته چیزی لازم چیزی تو دستی برادر چه خواهم نیست دست اومد بیرنده بود ما چی گمسی تو باید یادم زن بحثن میدی بدبخت میدی تو چی بره نداشتی می باید با خانم یلدا استفاده چه شده با فرهاد خونه نبود خونه مال بچه منه و هیچ قدم هیچ رنگی نداره سایکو یه چی بگو یه چی بشنو تا الان ما یلدا زن بحثن بدبخت میدی تو انداخت بیرون نداشتی باش ازدواج کنم به امیرو الان با سیاست دیگه امیر رو یه هونه یه خیلی با امیر ازدواج کنی داخل اون زندگی کنی بیا خالد تو با تو با الان تو خود بچه چند سالته کلاس دوستم بچه دوستم تو اول بچه تا تو بگید 20 سال یه سال بخون عقل چربه صبح تی بچه ترشین روشن کو اوسه خود رو روشن کو نه چی برای و من مربوط نیست زنده شخصی هونه ببره اون ماتریس چی مربوطه هونه اسم ما یلدای نه ماتریس مالچه دایی سکون اگر اون شجه دبینده کوتاه من گفت اتیمه اسم پدریشه ولی مال بسه من مال و دست خود سیکو و دست خود امضا چیزی نوشتی شرکت و نام یلدای درسته رو سی خود الان عبید هونه یلدا سم به هونه داره نوید سم داره شرکت اسم بدهی و یلدا راسی خونه و فرهاد راسی یلدا و نماشه و دستی هم ناره و من رد داره برو بیرون زیادتونه همه چندان وقتی آماره زیادتونه تو الان ایره وایس چند سال دیگه چی خیلی ایره به خواهدیم خاصی بگیم ربطی داره؟ و من رد دارم نیومه تو تایستخ نیومه ساعت نیمشکن تایستخ نیومه ساعتش کنم خوش خیلی نشکنم من الان دیگم سی و ای اونه قشنگ ایره سر آمیر 20 سال بابا اسم برادر میزانی رو من اسم برادر حتی شوچت من گبره و داخل میرم اسم برادر امیر یه دست تا خوش یه دست تا بطرای سیکو یه خوی دست تا یه خوی سیکو یه خوی دست تا بسه داره یه خواسته و نزندهش کارش کنه نگم با سیاست یا برای این درخواست ازدواجش تو ربط نه این سیاست در خط نازمی لا کرامت و مادر بزرگی همش به در خطی تو مرای کاری کردی چی یلدا چی تو خاله گفت بعد وقت ایش خسام تو چه خط تیران تو مرای کاری کردی ما اولا به خاطر مال ارواح شوچت نیست شوچت داخل یک کلیچه هم باید زندگی اصلا نمیخواد این هم بخوام برای اون زراکار راست کنم تو شوچت داخل زندگی چه مثل پیجوسو هونه مال یلدای تو کسیه که بخوای دینه بوده چرا نه الان دست چرا نه هونه مال یلدای چه ویش من دیر امین رو زحمت داره بسیار باشید راجعه میشه دو چیزی رو باید بگم اون این چیه نه من نکردم اسلام نه شرم نیچه آمیسی یه لحظه سکون ترى حساب ابي لازم تشكون ترى حسابك مخو يا مو متى حساب تفهم متى تقدم تو هیچ زمان اگر استخاصم قبول نکنم ولازم وزير قبول کنم نه شو چه سرخون ایونه خیلی از گذشته یه الان آموز برای ساخان آورده با 6 7 تا بسه داره آموز داشت الان 6 7 تا بسه داره ساخان آورده بسه زشته یه خود یه خود ایتری نیستو همه مادر بزرگ تاکو هی صحبتی کنم اولا ایونه به تو رب نه به تو رب نه به تو مارت نه مال گردایی نه مال فرهاد مال دیوانی خوشم ایونه که دارن به نام فرهاده ها مال فرهاد توی مال فرهاد به نام فرهاد مثلا ربطی نداره مثلا من رفتم
بعدش هم مخوم به اونه ایران مدرس شوکت امیر مخوم ایران امیر تو میخواد نیازی نمیتی میخواستم برم سب کن میخواستم برم نخواستم برم چه تمام تو داره بخوام همین جواب رنگی چیه پاس ماشن یه خانم امپراتوری بخوام هیچی نه تو فقط سیاست بی چیه داخلی هونه یه داخل زاجری کنی چیه وقتو بجید بخوام نخود حتی آقا چرامت همشیش هفت تا بازار آتو ساخانه و هونه رزه به نامش مادر بزرگ با سیاست را با حاضری ازدواج آوردش به هونه زندگی کنی ایشان کردن کار به سیاسته این سیاست در تمی و خرزی و گو رو بدن اون نمیره اتصال کاری کنه الان خانه یه بار دست را یه بار دست را چه دیسرات ای بخون بعدش هم اونه مال هیچ که نیست غیر از فرهاد کسی به نام هیچ نیخری اونم به شوچت به خاطر خشی خواستن نه به خاطر پیل اولی شوچت هم الانه چه درست بر آقا مشکلی پیل بیابره اشتون مشکلی همین سر من فرهاد ایگم مادر چی خواب با امیر باز تامین عکس آمدید به تحت و تتشه زنده شخصی من تتشه و من همه تشه اصلا زنده شخصی من تتشه چند فشار بشی داره زنده شخصی خمه اصلا بکنم چه خانم بدشمه زنده ایمه هونمه زنده خمه آیده خمه خمبوز دارم ترسیم جرام صبر عملی کلام هر روی کنه برادر نه اول بین آخر میچی آبیدم بگه خواب در بین آمده چکار بعد همه توی بینم امیر بعدش هم ایران مدت لازم نیست بی گفتی وقتی که امیر میدونی که باشه ازدواج یه خیلی باشه ازدواج کنی خونه تا بسون ماشی تا بسون کتابات ازدواج کنه تا ازدواج کنه اصل خود درخواست ازدواجش میری که علاوه سری مدرحوری گذاشت نه تو میگه خب تو الان باید درخواست ازدواج بدی بعد دیگه الان معنی که نه خوشحال سیپیدون بگم سلام الان چند سال تو الان به کلبه داشتی سلام کو چند سال چند سال دیگه سنپ گذشته کلبه داشتی زرش اودا صفش اودا کل همه داشت اودا تو همونه به میسری تو این زمستون نه دهی سرگیری اما ایوه قصی میرو اونه تزهی بمو شو جهانم الان راضی که بین محترم بشه جهانم شو جهانم راضی که بین موین دویتنه اما بنای ما یه اسلام تیپه و یه بله بسرم بیا تا اون قرارتی خونه ندوه نام خود تا برانته شو جهانم این دوی دست همین بیرش کن همین یه دنبال هم سوسنه بیرش بیرش کن سفودی دنبال هم تاپسی دوی کنی باز همه بید چند لقل روزی کن برادر طرف کردن پشت دیگه بلش کن امیر بلش کن امیر بلش کن تربی بداخل امیر بداخل کاری میادم همه فکر بخاطر پیل خامه بخاطر سی خامه تمام دیگه یه حرفی از اون رو خیلی بده تشکیل فرضا در چند بیت که خود آسمون توی ازدواجشون داره من بتایش سوال زیادی رو بگیم راست دارم سلام از چند توی خواهش رو جوازی دادم بود وقتی قبول نشم میشه نشم مرد پیشم زانی زندگی نامرد زدن بس زایدن بسلامت من کور زازه خب من کور زازه خب تا خودم رسیدی و من الان فیچی که نجه بودنه بخاطر پیتی خانه والله همیشه چیزی نخواهد چه هشت بسلامت بسلامت من تا عايز اقول لك شنو هنا تعمل كتاب زي نوع شو سوي كمان يا استاذ باسو بيجي اگه خواهد استاد نه بالا بچشی نه بالا بچشی داسته بریم یاش بدم
الان تو قام نیستی ما همسایه ما خبر نماریم داخل ویدیو تلویزیون بعد برو فهم کی واسه خودش حساب بازم پشه جوابون نیستم یکی عاشقی و گوی مال یکی مال سی اموالشی به تا اون راه منو می‌خوره زندگی کنم حالا اصول بعدا خوب چه دیدم بازم میگم اما اون بارون صبح اما خوب یومی با احساس بزنی دارم بهتری راه بعدا هم کنید خلاص اونا دیگه اول سفر بشونش داخل دیوارش ساعتی که تو قام زندگی کنی شلوار نه امینی رده شو فکر نبات یعنی تو تون نسیم جیگه ارو خبرات رو نسیم کنیم Desse momento, amor, vamos. Já vem, agora a nem que nós queremos. Você filha? فرزاد میمونه خرید؟ یا خوب اون خریدم؟
بعدا بعد فیلش تخیص راستی اصلا این جا داره حجم داره چی بیه بگو Juro que é o That's all. Melhor.
فرق داره؟ تا این بشقار رو اون داد این دیگه بیرایه جمعه کنم این سازه همین کنه was goed blik nou. Hindistan. Boçan hava mı kastetini? بیا بیا بخیلی ممنون. شجاعت خانم دم رفع زحمت کنم. نوشتشون تیبون؟ نه ممنون باید برم. باشه دست داره خسته نبود. سلامت. واقعا خسته نبود. باش خداحافظ.